عید قربان یعنی فدا کردن همه عزیزها در آستان عزیزترین و گذشتن از همه وابستگی ها به عشق مهربانترین. عید قربان عیدی که یادبود خاطره هاست، خاطره یک پدر و قصه یک پسر، عیدی که یادبود ابراهیم خلیل است، عیدی که قصه ایثار اسماعیل است. بیایید به یادبود حضرت ابراهیم به قربانگاه برویم و الله اکبر را زمزمه کنیم. عید قربان یادآور زیباترین نمونه تعبد انسان در برابر خداوند متعال است. عید قربان عید فداکاری، ایثار، اخلاص و عشق است. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان بیننده، سلام های گرم ما را پذیرا باشین که در روز عید سعید قربان، عید اضحا تقدیم شما عزیزان میکنیم و این عید بزرگ را به همه شما عزیزان تبریک و تهنیت عرض میکنیم. امیدوار هستم که در این روز بزرگ عید دلها و قلبهایتان شادمان باشه و یک لبخند زیبا و دلنشین داشته باشین و او را به همه اعضای فامیل و خانواده و فامیل و آشنایی که امروز روز رفت آمد هست تقدیم کنیم. روز رفت آمد گفتیم، حتما شما عزیزان مهمان به خانه دارین و حتی مهمانی رفتین. روز عید است و روز دید و بازدیدها و صله ارحام. امیدوار هستم که لحظه لحظه زندگیتان در خوشی ها باشه، به خصوص در این روز بزرگ عید قربان. یک بار دیگه به همه شما عزیزان تبریک و تهنیت عرض میکنیم و امروز در برنامه روشنا در روز عید قربان خواهر خوب ما خانم دکتر رضایی را داریم. میخوایم یک گفتگوی بسیار خوب داشته باشیم و شما عزیزان را هم میخوایم که امروز حتما تا آخرین لحظات ما را همراهی کنین. سلام گرم با خانم دکتر رضایی عزیز و روز عید قربان بر شما مبارک باد. بسم الله الرحمن الرحیم. من عرض سلام دارم مستر شما همکار محترم و همینطور همین بینندگان عزیز. تبریک و شاد باش میگم فرارسیدن عید بزرگ اضحا، عید قربان، عید عبادت و عبودیت و بندگی رو خدمت همه مسلمین جهان، به خصوص هموطنهای عزیز ما در هر جایی که هستن و ما را مشاهده میکنم. انشالله که ساعت و لحظاتی سرشار از انشالله شادمانی، خیر و برکت باشه و خداوند توفیق رو بده به همه اونهایی که آرزو دارن که همه انشاءالله مشرف بشیم زیارت خانه خدا و قبر نبی مکرم اسلام صلوات الله و سلام علیه و همینطور ائمه بقیه رو از نزدیک زیارت بکنیم. الهی آمین. چه دعاهای خوبی کردن خانم دکتر رضایی برای ما و همه شما عزیزان. ما هم الهی آمین گفتیم و شما هم در خانه ها حتما الهی آمین بگوین تا اینکه مشرف شویم در به خانه خدا و در مکه معظمه، انشالله که قسمت همه ما و شما شود. و یک بار دیگه این عید بزرگ به همه شما عزیزان تبریک و تهنیت عرض میکنیم. و اما امروز ما یک گفتگوی بسیار خوب داریم که قابل توجه شما خواهران عزیز و مادران گرامی که در خانه ها هستین، امروز میفهم که مشغول هستین، در حال مهمانداری هستین، ولی خب یک چند دقیقه بشینین و در کنار برنامه روشنا مثل همیشه باشین و ببینین که امروز چه صحبت و گفتگویی داریم. همه شما در جریان هستین که در طول تاریخ ما زنان بزرگی داریم که به خاطر لیاقت‌های ذاتی و به خاطر گرایش‌های دینی و ایمانی که داشتن همیشه تلاش کردن که تهذیب نفس کنن و همیشه تلاش داشتن که خودشان را به کمالات برسانن و خودسازی کنن و به واسطه این خودسازی‌ها تانستن به کمالات و به بسیار جاهایی که در اوج یک انسانیت هست خودشان را برسانن. یکی از اون بانوان بزرگ حضرت هاجر هستند، همسر حضرت ابراهیم و مادر حضرت اسماعیل. میخواییم در خصوص این بانوی بزرگوار با شما عزیزان گفتگو کنیم، ببینیم که چگونه زندگی کردن که حال میتونن به عنوان اسوه و الگو برای ما و شما باشن. از خواهر خوب ما خانم رضایی عزیز پرسان میکنیم و میگیم که خانم رضایی، حضرت هاجر چه کردن؟ چگونه زندگی کردن که حالا میتونن به عنوان الگو و اسوه ما باشن؟ چه خوب است که ما هم بتانیم در همین حین که هم عید قربان هست و هم یاداوری از حضرت ابراهیم، حضرت اسماعیل و مادر بزرگوار حضرت اسماعیل، حضرت هاجر یاداوری میشه، خب متوجه باشیم ببینیم که چگونه زندگی کردن، چگونه بودن که حال به عنوان الگو و اسوه برای ما یاداوری میشن. بله،
اشاره خیلی خوبی کردید. حضرت هاجر سلام الله علیها یکی از بانوان بهشتی هستند که اگرچه ما در قرآن به صورت مشخص ذکر نام حضرت هاجر رو همطور که ذکر نام حضرت آسیه رو نداریم، حالا حضرت مریم نامشان مشخصا در قرآن هست، ولی خب از بانوان بهشتی هستند که ما در سیره پیامبر و در روایات ائمه معصومین تاکید زیادی بر عظمت و شأنیت ایشون به عبارتی میتونیم مطالعه کنیم و ببینیم که بسیار بسیار مورد تاکید و متوجه بودن. منتهای یک ویژگی بسیار بسیار خاصی که حضرت هاجر دارن این که ایشون به عبارتی اگر چندین نسل قبل رو بررسی بکنیم جده یا به اصطلاح مادر بزرگ مثلا بزرگ پیامبر گرامی اسلام هستن، چرا که ما میدانیم که بله. نسل پیامبر ما متصل میشه به حضرت اسماعیل علیه السلام و هاجر سلام الله علیها مادر حضرت اسماعیل هستن. بله. پس به عبارتی میشه گفت جده اعلای اعلای اعلا و حالا با چندین نسل به اصطلاح بالاتر ایشون مادر بزرگ و به اصطلاح مادر برای رسول گرامی اسلام پیامبر بزرگ بار اسلام صلوات الله و سلام علیه هستن. خب این یک شأنیت بسیار و جایگاه بسیار است. اما بلند. جدای از او در بعضی از روایات خصوصا در یک روایت خاصی ذکر شده که ایشون دختر یکی از پادشاهان مصر بودن ده. که بعد از این که به اصطلاح تغییری در حاکمیت پدید میاد و به اصطلاح میشود گفت کودتای اتفاق میفته و پادشاه دیگری بر علیه پادشاه زمان انقلاب میکنه یا بر علیه اقدام میکنه و اون پادشاه به اصطلاح از بین میره و حکومتش سرنگون میشه، دختر پادشاه قبلی به عنوان کنیز به اصطلاح به اسارت گرفته میشه و در خدمتشون هست و حضرت ابراهیم و حضرت ساره زمان خب میدانیم که ساره حضرت ساره سلام الله علیها همسر حضرت ابراهیم بله. بودن که بعد از طول مدت زمان قابل توجهی که باشون ازدواج کرده بودن چون دارای فرزند نمی شدن درسته. به اصطلاح کنیزشون حضرت ساره حضرت هاجر رو حضرت به پیشنهاد خود حضرت ساره سلام الله علیها به ازدواج بله. حضرت ابراهیم بله. حالا گفته می شود که این دلیل اینه که خب حالا چطور حضرت هاجر در خانه حضرت ابراهیم سر در آورده و کنیز ساره شده، گفته شده حالا در بعضی از موارد در عبارتی تاریخ ادیان ذکر شده که حضرت ابراهیم و حضرت ساره به مصر رفتن در یک مسافرتی و در به اصطلاح خانه حاکم مصر میهمان شدند و او کنیز به حساب ایشون رو حضرت هاجر رو به عنوان به اصطلاح هدیه کرد به حضرت ساره و بعد حضرت ساره به خاطر اون مشکل و محبتی که نسبت به حضرت ابراهیم داشتن و میدونستن که دیگه فرزنددار نمیشن ایشون حضرت ساره حضرت هاجر رو که کنیز ایشون بود بخشید به حضرت ابراهیم که درستن. حضرت ابراهیم با ایشون ازدواج کردن و حاصل این ازدواج وجود نازنین پیامبر گرامی ما حضرت اسماعیل علیه السلام هست که مادر به اصطلاح حضرت هاجر مادر حضرت اسماعیل هستن و به این دلیل برای همه ما مسلمانان و به طور کلی در بین زنانی که در تاریخ ادیان مطرح هستن جایگاه برجسته و خاصی دارند. دقیقاً بله و خب به هر حال حضرت ساره هم زندگیشان در تاریخ ثبت هست بله. درست است بله. که به عنوان یک بانوی بله. برتر بله. و بانوی بزرگوار بودن در کنار حضرت ابراهیم علیه السلام بله. خب حال وارد حضرت هاجر وارد زندگی پیامبر شد یعنی به خاطر این لیاقتی که در وجود حضرت هاجر بود که حال همسر حضرت ابراهیم شد بله. یعنی چیزی که حضرت هاجر خود در رویاها میدید و لیاقت خود میدید که مثلا من باید در کنار پیامبری باشم، در کنار انبیا باشم و در پیرو راه اینها باشم بله بله. و خداوند او را هم به همون رویاهایش رساند. چگونه بود؟ چگونه اخلاق داشت؟ چگونه رفتار داشت؟ و چگونه خودسازی کرده بود که تانسته بود به این مقام همسری حضرت ابراهیم در بیاید؟ بله. ببینید ما به صورت خاص حالا این نکته جالبی که به ذهنم آمد ببینید خانم ظهوری عزیز ما در مورد حضرت ابراهیم هم میدونیم که حضرت ابراهیم علی نبی و والی علیه السلام ایشون جزء انبیای است که بسیار بسیار مورد امتحان قرار گرفته حتی تا جایی که در قرآن ذکر شده و از ابتلا ابراهیم ربه به کلمات موارد متعدد حضرت ابراهیم امتحان شده. نکته جالبش اینجاست که اگر هم تا همین قسمت از زندگی حضرت هاجر رو که بررسی بکنیم میبینیم ایشون بارها مورد ابتلا هم که ببینید شما در اوج عزت باشی به عنوان دختر یک پادشاه بعد یک دفعه به اصطلاح حالا از لحاظ
مادی بخوایم بررسی بکنیم و از لحاظ جایگاه اجتماعی بخوایم بررسی کنیم، تبدیل به یک کنیز بشه فردی. درست. و بعد این خود تغییر جایگاه بسیار سخت هست. خب بعد ببینید، بعد نکته دوم همنشینی. قطعا ایشون زمانی که به عنوان کنیز حضرت ساره بودن و اینکه حضرت ساره خودش پیشنهاد میده به حضرت ابراهیم که با هاجر ازدواج کن، طبیعتا یک تمایل، یعنی در وجود حضرت ساره، در سکنات و رفتار و اخلاق و برخورد حضرت هاجر علیه السلام، یه ویژگی های مثبتی بوده که این اطمینان رسانده حضرت هاجر رو، حضرت ساره رو ببخشید، که پیشنهاد داده حضرت ابراهیم که با کنیز من ازدواج کن، به خاطر یعنی لیاقت حضرت ابراهیم داشته به خاطر ویژگی های خاص خودش. یعنی من بسیار جایی که یک مطالعه داشتم مثلا پی بردم یه موضوع که حضرت هاجر از تجملات و زرق و برق های زندگی و دنیای و مادی خوشایند نبود. ولی خب ببینید، من همین دارم میگم، وقتی که کسی در مثلا در یه جایگاه عالی هست ولی دل، یعنی از اونها قطعا در زمانی که شما حالا به عنوان دختر یک پادشاه مطرح بودن، طبیعتا استفاده کردن، حالا بهره مندی بوده، ولی دلبستگی به دنیا یا مادیگرایی یا بسیار بسیار به همونطور که شما اشاره کردی تجملگرایی، تمایل به این که حتما همه چیز رو در بهترین وجه و بسیار زیاد و یا حتی در حدی که تبدیل به اسراف بشود، این نکته مثبتی است. حالا باز نکته بعدیش همون که اشاره کردم خدمت شما، بس اخلاق و رفتار و سیر سلوکشون. درسته. به نوعی که این اطمینان رو به حضرت ساره داده که پیشنهاد بده که حضرت ابراهیم که شما با ایشون ازدواج کن. خب بعد از این که حضرت هاجر صاحب فرزند میشن و حضرت اسماعیل به دنیا میان، خب طبیعتا کاملا طبیعی است که با توجه به اینکه حضرت ابراهیم نسبتا مدت زمان زیادی هم به اصطلاح گذشته بوده و داره فرزند نشدن، وجود حضرت اسماعیل و بعد محبتی که حضرت ابراهیم به اسماعیل میکردن و حالا در وجود حضرت ساره یک مقدار ناراحتی رو ایجاد میکنه. خب یک چیز طبیعی است دیگه، احساس میکنن که یک زن این خصوصیت دارد نسبت به همسرش. بله. و شوهر، خب خاطر محبت بیش از حد، حالا کمتر که قطعا نه، چون ما باور به این داریم که پیامبر خدا قطعا بحث عدالت رو و این رو، ولی خب به هر حال همین که توجه به سمت یک فرزندی کشیده میشه و از مثلا از و بعد باز به مادر اون فرزند تناسب اون فرزند علاوه ساره فکر کرده که محبتش کم شده، محبتش کم شده. بله. ولی خب به این بعد به همونجا داریم که ایشون به حضرت ابراهیم میگن که این مادر و فرزند رو از اینجا دور کن، یعنی از اینجا ببر به اصطلاح. خب و بعد این فقط صرفا حالا میگیم که حالا فقط درخواست حضرت آیا حضرت ابراهیم بعد از این همه مدت که صاحب فرزند شده بودن و هر حال حضرت هاجر رو به عنوان همسرشون، به صرف اینکه حضرت ساره مثلا گفته من اینها رو نمیتونم، نه، علاوه بر درخواست حضرت ساره، دستور خداوند تبارک و تعالی بوده مبنی بر اینکه. بله. و نکته جالب اینجاست که در داستان های تاریخ و در روایت ذکر شده که در طول مسیری که حضرت ابراهیم حرکت میکنن که برسن به سمت مکه، حضرت جبرئیل به عنوان راهنماییشون هستن. و در طول مسیر از هر جایی که رد میشن، مثلا جاهای خوش آب و هوا و سرسبز که میشه، سوال حضرت ابراهیم برای سوال پیش میاد که اینجا همون جایی است که ما باید مثلا، چون قراره که گفته شده که شما با یک مکان دیگه این منتقل میشید، و جبرئیل گفته نه، شما همینطور حرکتتون رو ادامه به جایی که رسید. خب ببینید، جالب اینجاست که از همه اون سرزمین های خوش آب و هوا و مثلا سرسبز که میگذرن تا میرسن به مکه، نه مکه که الان من شما در تصور دارید، یک سرزمین بی آب و علف و بسیار بسیار خشکی که هیچ نشانه ای از حیات در اون نیست، اونجا میرسه. بعد خب حضرت ابراهیم جبرئیل خطاب میشه، اینجا اونجایی است که پروردگار تو برای این مناسب دیده که تو همسر و فرزند خودت رو اینجا بذاری. و از اونجایی که حضرت ابراهیم حالا در داستان‌های قبلی و در مواردی که ابتلا اتفاق افتاده، لیطمئن قلبی، اطمینان قلبی و باور و یقین او بسیار بالاست، بیچونه چرا به محضی که دستور صادر می‌شود که تو فرزند خودت رو اینجا بذار، فرزند و همسر خودشون رو به عبارتی در مکه‌ای که نه مکه امروز، در یک سرزمین بی آب و علف رها می‌کنن و برمیگردن که به اصطلاح برگردن به سرزمین خودشون و نزد حضرت سال. و در همین قسمت هم متوجه از این میشیم که حضرت ابراهیم به فرمان خداوند. بله. و به دستور خداوند. بله. و اطاعت و بندگی خدا در همین جا بیچون و چرا ثابت میکنن. بیچون و چرا، یعنی در از همین جا شروع میشه و در عید قربان به اوج خود میرسه. بله، به زمانی دقیقا. که به او گفته میشه که پسر خودت را ذبح. بله. کن. ما در قرآن داریم. حالا ما ایمیان برنامه رو برو خانم و بعد از در ادامه صحبت خواهیم بود. عزیزان تشکر از همراهیتان در روز عید قربان، همراه شما عزیزان هستیم با برنامه روشنا. امیدوار هستیم که ما را همراهی کنید بعد از یک وقفه و میان برنامه. عید قربان، عید قربان، عید ذبح میوه دل ابراهیم.
و ایثار سبز اسماعیل، عید برآمدن انسانی نو از خیشتن خیش، عید رهیدگی از اسارت نفس، عید لبیک به دعوت حق. ابراهیم علیه السلام می رود تا در مسلخ عشق پسرش اسماعیل را به اذن خدا قربانی کند، می رود تا رها شود از بندهای نیاز، تا به بی‌نیازی پروردگارش متصل شود، تا عشق برای همیشه سبز باشد و بندگی تا ابد شکوفه بار. ابراهیم و اسماعیل آرام آرام قدم بر می دارند و پرنده ها از امتداد گام هایشان پرواز می کنند. آسمان سنگین است، خورشید چشمانش را می بندد و زمین در درون خود به خود می پیچد. سخت است دل کندن، سخت است ندیدن و نبودن، اما خدا خواسته است. و این ابراهیم نبی است که از شوق رضایت پروردگار تنها پسرش را به قربانگاه میبرد و عشق مثل پروانه‌ای بیخبر روی شانه‌اش مینشیند و او سربلند در بندگی پروردگار چنین روزی را عید بندگی باقی میگذارد. عید قربان جلوگاه تعبد و تسلیم ابراهیمیان حنیف است و فصل قرب مسلمانان به خداوند در سایه عبودیت. عید قربان نقطه عطف آزادی است در تاریخ اسارتها و بردگی هایی که بر انسان تحمیل شده بود. مبارک باد این عید، نماد بزرگترین جشن رهایی انسان از وسوسه های ابلیس. تشکر از همراهی گرم همه شما خانواده های عزیز، شما پدرها، مادرها و هر کدام از شما عزیزی که همکنون بیننده برنامه هستین در روز عید قربان، و امیدوار هستم که دل و قلبتان شادمان باشه و خوش باشین و لبخند زیبا و دلنشین همکنون در لبان زیبای شما عزیزان باشه و بیننده برنامه روشنا هم باشین. امروز میخوایم که در رابطه با حضرت هاجر و ای که این بانوی بزرگوار میتونه اسوه و الگوی ما و شما عزیزان باشه گفتگو میکنیم و یک یادآوری از عید قربان حضرت ابراهیم و حضرت اسماعیل هم با شما عزیزان خواهیم داشت. پس همراهی کنین برنامه روشنا را و صحبت‌های خوب خواهر خوب خانم دکتر رضایی. خانم رضایی، قبل از اینکه ما میان برنامه را ببینیم، یک صحبتی داشتیم در این زمینه که حضرت ابراهیم علیه السلام که به هر حال فرمان خداوند را همیشه اطاعت کردن و مطیع فرمان خداوند بودن در همه مسائل زندگی، به خصوص در روز عید قربان که او اطاعت و بندگیش به اوج خودش رسید و اطاعت کرد و حتی دستور خداوند که در مورد ذبح پسرش بود باز هم او را اجرا کرد. و در اینجا من میخوایم این ربط به تام خانم رضایی و موضوع مادرش حضرت هاجر. خب درست است که پسر حضرت ابراهیم و پسر حضرت هاجر هم بود و حضرت هاجر هم در این زمینه نقش بزرگی داشته به عنوان یک مادر که چقدر فرزند برش عزیز هست و به هر حال حضرت هاجر هم در یک آزمایش الهی بوده و با او صبر که داشته و با او اطاعتی که داشته، به هر حال اون هم به عنوان یک مادر برتر انتخاب شده و به عنوان اسوه و الگو برای ما. بله، چند تا نکته است خانم زوری در همین بحثی که ما در داستان و به عبارتی حقیقت تاریخی در زندگی حضرت هاجر داریم. که ببینید وقتی حضرت ابراهیم بهشون میفرماید خب حالا این سرزمین خشک و بیاب و علف اینجا جایی است که پروردگار ما در نظر گرفتش تو و فرزندت اینجا باش، اون اطاعت بیچون و چرا را اگر حضرت ابراهیم از ذات اقدس الهی داره، اینجا هم به تبع او حضرت هاجر همون اطاعت بیچون و چرا را از پروردگار متعال که خواسته اوست، از همسری که به اون میگوید تو قرار است به فرزند من اینجا باشی، خب حضرت هاجر قبول میکنه و حضرت ابراهیم
برمیگرده. اون تو نکته بعد یک مسئله هست خانم زهوری که بعضی ها شبهه مطرح کردن که یه قساوت هست، یعنی که چقدر دلسنگی است که یک زن و یک کودک رو مثلا این که اولا بحثی است که اصلا تکره شیئا و هو خیر لکم آیه قرآن و اصلا توهب شیئا و هو شر لکم، این یک امتحانی است از جمله امتحاناتی که حضرت ابراهیم و اذ ابتلا ابراهیم ربه به کلمات، پروردگار متعال بارها حضرت ابراهیم رو امتحان کرده، این یک امتحانه. نکته جالبش اینجاست که حالا این اتفاقی که افتاده که به اصطلاح اتفاق افتاده مبنی بر این که خداوند تبارک و تعالی از حضرت ابراهیم خواسته که فرزند خودش رو رها بکنه اونجا و این ابتلا و امتحان در مورد حضرت هاجر هم هست، حضرت ابراهیم بر مبنای اطاعت بیچون شروع خودش، ولی نکته جالب اینجاست که بر اساس نص صریح آیه قرآن حضرت دعا میکنه، یعنی کاری رو که به عنوان یک بنده ربنا در آیه قرآن داریم که حضرت میفرمایند ربنا انی اسکنت من ذریتی به وادن غیر ذی زرع عند بیتک المحرم، خدای من از خاندان خودم یعنی خانواده خودم رو آمدم در یک سرزمین بی آب و علف و بدون مثلا زرع و کشتی نزدیک خانه تو قرار دادم، لیقوم الصلات ربنا لیقوم الصلات، خدای به خاطر اینکه اینها اینجا جایگاهی باشه که نزدیک خانه تو که چی برگزار بشه، چی برپا بشه، نماز برپا داشته باشه. درسته. بعد حضرت دعا میکنن فجعل افئدتا من الناس لتهوی الی، خدایا من از تو خواهش میکنم، درخواست دارم که قلبهای انسانها رو به سمت اینا تمایل پیدا بکنه. درسته. بعد که چه اتفاقی میفته که مردم بیان اطراف اینها به اصطلاح جمع بشن و بعد ورزاقهم من الثمرات که بهره هم به ثمرات و از به اصطلاح بهرمندی ها هم به اونها خدایا تو روزی بگردن، لعلهم یشکرون که چه بشود که باشد که شکرگزار باشن. درسته. جالب اینجاست که این حضرت یعنی اصلا نمیشود تصور این رو کرد یا حتی گمان زنی کرد که قساوت حضرت ابراهیم، نه اون عبودیت و اوج بندگی حضرت ابراهیم هست. خب فرزند رو و همسرش رو حضرت ابراهیم تنها میذاره و برمیگرده. بله. خب در یک سرزمینی به این شکلی فرزند حضرت اسماعیل کوچک هست و بعد خب طبیعتاً با توجه به گرمی هوا به شدت تشنگی ایجاد میشه و شروع میکنه به گریه. حالا یک زن تنها و یک طفل خرد در یک بیابان بی‌آب و علف. حالا خود خودت اوج گرمی، حالا خود اون فکر کنیم مثلا در اینکه حال روز قرار بگیره شیال میکنیم مثلا، حتی خودش هم تصورش هم بسیار سخت خانزوری دادم. دقیقاً. بله. حضرت هاجر فرزند خودش رو زیر به اصطلاح یک حالا درختی که اونجا بوده حضرت اسماعیل رو اونجا میذارن که شروع میکنن همون تلاشی که ما داریم که در روایات هم هست و در آیات قرآن هم که امر شدیم به این که تلاش بکنیم، لیس الانسان الا ما سعا، هر کسی. خب حضرت هاجر وظیفه خودش رو به عنوان یک مادر اینه که خب بگرده و تلاش بکنه برای ایجاد امنیت و آسایش و نیاز طفل خودش. بله. داریم که 7 بار فاصله بین دو کوه رو همون صفا و مروه که امروز و بر اساس همین به اصطلاحی جزو مناسک حج ابراهیمی قرار داده شده، 7 بار در حالت هروله همون کاری که حاجیان انجام میدن، یک حالت شتاب 7 بار رفت و برگشت رو انجام میده که خب حالا از لحاظ مسافتی هم مسافت قابل توجهی، حالا شما این اضافه بکنید نگرانی و اضطراب یک مادر در مورد فرزندش به اضافه اوج گرمی هوا به اضافه که یک جایی که هیچ کس هم نیست، یعنی یک خانم به تنهایی جسارت و شجاعت رو داره برای دفاع کردن از به اصطلاح فرزند خودش، ترس و نگرانی که مبادا خدای نکرده فرزند من برایش اتفاق بیفته. دقیقا. و این گرمای هوا و سختی تمام اینها با هم یعنی مدیریت بحران کردن. احسن بر شما، احسن بر شما. دقیقا. این در یک وضعیت کاملا جدی حالا و بعد باور به این که ببینید من وظیفه ایم است، همونطوری که خداوند تبارک و تعالی به همسر من از همسر من خواست است و من به عنوان صاحب به مادری فرزند وظیفه خودم دانستم که از پیغمبر و از درخواست و خواسته به اصطلاح خداوند تبارک و تعالی اطاعت کنم، در آن او ببینید از تو حرکت از خدا برکت من توکل من کردم، پذیرش رو انجام دادم ولی تلاش هم رو انجام این دو بعدی نگاه کردن. بله. خب خدا میگه مثلا اینجوری تن بوده که حضرت هاجر بگه که خدا خواسته پس خدا خودش هم کمک کنه دیگه، من بعد بچین مونده چیکار کنم بیار یا اصلا بر شما آه. اولا پذیرش و به عبارتی ایمان و باور به خواست الهی در کنار او تلاش کردن هم تلاش بسیار بسیار قابل توجه. و ببینید نکته بسیار جالبش این است که وقتی خداوند باور و ایمان حضرت هاجر رو دید، صبر حضرت هاجر رو دید، پشتکار و تلاش حضرت هاجر رو مبنی بر اینکه به عنوان یک مادر وظیفه خودش رو، حالا لطف حضرت حق شامل حال حضرت هاجر میشه در حین دویدن به فرمان پروردگار اون تال، در حینی که حضرت اسماعیل خب با مرمونه کودکی تشنست و طبیعتاً بچه ها عادت دارن که مثلا چی؟ پایش شروع میکنه به زدن روی زمین و زیر پای حضرت اسماعیل چشمه ای میجوشد که بعدنها حالا تبدیل میشه بعد به او چاهی که امروز آجی ازش مرمونه چای زمزم مشهور و معروفی که ازش استفاده میکنه. پس ببینید نکته جالبش اینجاست که او ویژگی ها ایمان کامل، توکل، صبر،
دقیقا. تلاش و پشتکار داشتن و اینکه مسئولیت پذیری به عنوان یک مادر، همه اینها رو که ترکیب کنیم بعد تبدیل می شود به چی؟ به لطف حضرت سبحان. اول نجات کودک، بله، همون والله خیر و حافظن و هو ارحم الراحمین. توی مادر که داری تلاش می کنی، من خدایی که ارحم الراحمین هستم، نیاز طفلت رو برآورده می کنم. چرا؟ چون باور ببینید، من اطاعت محض، احسن اطاعت محض، پذیرش محض و صبر و تلاش. خب چشمه می جوشه و چشمه به اصطلاح تبدیل می شود به مادر، استفاده می کنه و بسیار خوشحال و بر ایمان و توکل از توجل قطعا افزوده می شود. نکته جالب اینجاست که در حدود حالا حاجیایی که تشریف میبرن از مکه بعد میرن برای مثلا عرفات، عرفات فاصله داشته، در عرفات یه قبیله ای اونجا ساکن هستن و خب زندگی هم میکنن حالا با هم و آب و هوا. بعد اینا متوجه میشن که چند روزی چند وقتی هست که پرنده ها به جای اینکه در اطرافشون به یک سمت دیگه متمایل شدن. خب بعد براشون جالب میشه خب چه اتفاق افتاده، به خاطر همون آب. چون هر جا که آب هست به هر حال میدونید آب در چشمه حیات، فضای گرم یک چشمه که برای پرنده ایجاد شده، اینا به توجه میشه براشون که پرنده چرا به سمت دیگه میرن. قبلا که اتفاق افتاده حرکت میکنن، میگن که بله، میبینن که یک خانم زیر یک سایه درختی با یک فرزند و جالب اینجاست که چشمه هم داره میجوشه. بعد میگن که تو کی هستی؟ حضرت آجر میگن که من کنیز و همسر ابراهیم خلیل الرحمن پیامبر خداوند و این اسماعیل فرزند ماست. بعد میگن خانم به ما اجازه میدی، چون اینجا آب هست و این چشمه در حال جوشیدن است، به ما اجازه میدی در همسایگی تو باشیم؟ نکته جالب توجه هم اخلاقی و هم تربیتی و هم عقیدتی. حضرت آجر میفرمایند که من باید از همسرم اجازه بگیرم، اجازه بدید من به همسرم بگم. وقتی بعد میگن که خب پس ما میریم برمیگردیم، چون حضرت ابراهیم، حالا نکته جالبش اینه که بعضیا که تصور میکنن که تنها رها نکرده، حضرت ابراهیم در مراجعاتی هر چند بار میآید و به حضرت آجر و حضرت اسماعیل سر میزنه. دفعه بعدی که حضرت ابراهیم میاد، حضرت آجر میگه که بله، یک قبیله هستن که در نزدیکی های ما هستن، اومدن و از ما درخواست کردن. حضرت ابراهیم میره اونا رو میبینه و بهشون میگه که به اسلام همسر و فرزند خودم رو به شما سپردم و تبدیل میشود ورزاخم من ثمرات، همون بحثی که حضرت ابراهیم خدایا روزی بده از ثمرات. پس نکته جالب اینجاست که یک جنبندی که بکنیم داستان رو، به این نتیجه میرسیم که حضرت هاجر بر اساس یقین خودش، باور خودش و بر اساس دستور و اطاعت از همسرش پذیرفت، تلاش بعد تلاش کرد و خداوند سبحان این عنایت رو در حق حضرت هاجر کرد. نکته دوم، دعای حضرت ابراهیم که میفرماید خدایا فجعل افئده من الناس لتهوی الیهم، خدایا مردم رو به اصطلاح تمایل پیدا کن، تمایل اتفاق میفته. فرزاخم من الثمرات، وقتی که یک جماعتی یک جای جمع بشن، طبیعتا وقتی انسان ها کنار هم قرار میگیرن، وابستگی و همبستگی اجتماعی باعث ایجاد رشد و پیشرفت و توسعه میشه. فرزاخم من الثمرات، اینجا هم دعای حضرت ابراهیم مستجاب شد و خداوند از ثمرات و بهره مندی ها اونها رو. نکته به عبارتی در ادامه اینجا که وجود حضرت هاجر و حضرت اسماعیل باعث ایجاد یک تمدن و باعث ایجاد یک شهر و باعث ایجاد آبادی و سرسبزی میشه، خب اومدن کنار هم قرار گرفتن و تبدیل به اصطلاح به جایگاهی شد که رفت آمد بود. و ببینید، ما در قرآن موارد متعددی داریم که وقتی که انسان تاکید شده در بحث این که انسانی که بر اساس باور کامل خودش به خدا، با خدا معامله ای میکنه، یعنی اول مثلا در مورد شهدا، ولا به اصطلاح در آیه قرآن اشاره میفرماید که کسانی که در راه خدا شهید میشوند گمان نکنید که مردن، بله، اونها زنده اند و در نزد خداوند روزی میخورند. بله. پس یعنیش چی؟ یعنی که اگر برای جان خودت، جانی که او هم تازه نعمت خداست، حالا هر کسی ممکنه موقتا مثلا در بهترین حالت 100 خورده ای سال در عصر ما زندگی میکنیم، بالاترین عمری که ما ثبت کردیم که بر اساس استناد آیه قرآن، بله، بیش نزدیک به 1000 سال در مورد حضرت نوح، نهایتا که 1000 سال زنده بونی باز هم ابدی و جاودانه نمیشی. اگر کسی جانش رو و هستیش رو با خدا معامله کرد، جواب او چی میشه؟ همیشه جاویدان، بله، و در نزد خدا روزی خورده. دقیقاً. آیه دیگری داریم، فرمایید که کسانی که در راه خدا انفاق میکنن. تشکر خانم رضایی، اجازه شما باشه ما یک میان برنامه تقدیم عزیزان بیننده کنیم و بعد از او در ادامه صحبت با شما خواهیم بود. همراهی کنین برنامه روشنا را بعد از یک میان برنامه و وقفه.
تشکر از همراهی گرم همه شما عزیزان بیننده. خوشحال هستیم که در روز عید قربان، عید اضحا در کنار شما عزیزان و خانواده‌های محترم هستیم. این عید بزرگه. یک بار دیگه به همه شما عزیزان تبریک و تهنیت عرض میکنم و در ادامه صحبت‌ها با خواهر خانم دکتر رضایی عزیز هستیم و شما هم با ما باشین. خب خانم رضایی، صحبت ما به اینجا رسید که معامله انسان هایی که همیشه در عبودیت خداوند و در اطاعت محض خداوند هستند، یک معامله بسیار خوب و زیبایی با خدای خوبشان دارن و در این معامله همیشه موفق هستند. یعنی انسان هایی که بتانن از خدای خوب خودشان همیشه اطاعت داشته باشند و هر کاری را به خاطر رضای خداوند انجام بتن، مطمئنن خداوند هم به اونها نگاهی میکنن و همیشه حاجت های اونها را برآورده میکنن و به هر حال بله به بهترین شکل برآورده میکنن و این نشانه خوب است برای معامله کردن با خدا. حالا این داستان حضرت ابراهیم و حضرت اسماعیل و حضرت هاجر هم همین معامله هست. دقیقاً باشه. حالا یه موردی که من مثال زدم که بحث شهادت، یک مورد دیگه در بحث انفاق داریم که در آیات کلام الهی حضرت سبحان می فرماید مثل الذین ينفقون فی سبیل الله کمثل حبة انبتت سبع سنابل فی کل سنبلة 100 حبة. به عبارتی ترجمه سادهش این میشه کسانی که در راه خدا انفاق میکنن، مثال میزنیم مثال این هر مثلا فرض کنید یک روپیه‌ای که شما میدید، خداوند مثال میزنه مثل یک دانه گندم که میکارید که او دانه گندم هفت به اصطلاح چی میشه خوشه میشه، هر خوشه ای او صد دانه، یعنی یک دانه شما در تازه این مثال ها یک مثال ساده است برای که قابل فهم باشه. پروردگار سبحان میفهمد کسانی که در راه خدا انفاق میکنن یکیش رو خدا مثل دانه گندم که یکی رو بزنید میکاری 700 تا از یکی برمیاد. این یعنی شما یک چه مثال زیبایی بود. عینیت داره کاملا. حضرت سبحان میفرماید شما یک روپیه به من بدید من 700 برابرش، یعنی این یک مثال ساده. یک آیه دیگه در قرآن داریم کسانی که قرض میدن، منزل لذی یقرض الله قرضا حسنا فیضاعفه له اضعافا کثیره. کسی که به خاطر خدا، به خود خدا که علیه عزبالله خدا غنی نیاز نداره، بله. بله و به خاطر خدا کسی که به یک مستمندی به یک نیازمندی قرض میده، میگه کسانی که به خدا قرض میدن به این لحاظ که به خاطر رضای خدا قرض میدهن، خداوند اضعافا کثیره یعنی بسیار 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 زیاد به او برمیگردن. شما اگر به خاطر خدا مثل سنت حسنه قرض الحسنه که ما درستن. حالا اینجا میرسیم حضرت ابراهیم. حضرت ابراهیم در روز عید قربان به دستور حضرت سبحان بر اساس به عبارتی اطاعت محض از فرامین الهی به جای وقتی به او گفته میشود که فرزند خودت رو قربانی کن به خاطر اطاعت هم از ببینید از زمان حیات حضرت ابراهیم به عنوان پیامبر خدا این اطاعت محض او که بعد بر خداوند میگه من این قربانی تو رو پذیرفتم به جای او گوسفندان، چند هزار سال میگذره و این سنت همچنان ادامه داره و خیلی واضح روشن میگیم آیین ابراهیمی مناسک حج ابراهیمی انقدر ماندگاری و انقدر پایایی و این که ببینید این به اوج خودش میرسه که از وجود این فرزندی که حضرت ابراهیم حاضر شد از او بگذره خداوند خاتم پیغمبران خودش رو نگین نبوت رو و رسالت رو از نسل این فرزند از نسل حضرت ابراهیم اینو دید. یک نوع به عبارتی شما با خدا معامله بکنید خدا به بهترین شکل ممکن و بالاترین یاری کنید خدا را تا یاری کند شما را. حضرت ابراهیم این گونه معامله کرد. حالا میرسیم حضرت هاجر. حضرت هاجر دقیقاً بر اساس همون اصل پذیرش و باور و توکل بر خدا و تلاش و صبر خودش این به عبارتی پذیرفت و قبول کرد. حالا ما داریم که حضرت هاجر در همونجا سکنا گزیدن و دیگه برنگشتن به مکان اولیه و بعد از حدود در بعضی از روایات تاریخی ذکر شده حدود 90 سال عمر کرده حضرت هاجر. زمان دفن ایشون حالا حضرت اسماعیل مادرشون رو خود که به خاک میسپارن یک جایگاه بلندی، یعنی به اصطلاح در مدفن حضرت هاجر این جایگاه بلندی. بعد جالب اینجاست که ایشون میفرمان دوست ندارم کسی روی قبر مادر من پا بگذارد. و خانم زهوری ببینید این یعنی من هر وقت که به این فکر میکنم میگم خداوند تبارک و تعالی چقدر یعنی اینکه میگن ارحم الراحمین مهربان ترین و به بهترین شکل ممکن. حالا حضرت هاجر در چه جایگاهی است؟ شما فرض کنید که هزار خورده ای سال چندین هزار سال از زمان حضرت ابراهیم و هزار و
400 خورده ای سال از بس رسالت پیغمبر ما گذاشته و در هر سالی از ابتدا شما حساب کنید هر سالی اگر مثلا در سالهای اولیه متناسب با جمعیت اسلام مثلا 12000 و 15000 و 20000 در حال حاضر در طول مدت سال چند میلیون نفر برای انجام حالا در زمانی که ما هستیم در حجتم در بله. ایام حجتم تو حالا تعداد خاصی حاجی ولی در طول سال هر حاجی که به حج میرود هر مسلمانی که به اصطلاح برای انجام مناسک حج بله. میرود دور خانه خدا طواف میکنه و دور حجر اسماعیل و گفته شده دور بزنید یعنی باز هم هنوز هم که هنوزه جایگاه حضرت هاجر و به عبارت مرتبت و مقامی بله. که کسی روی قبر حضرت هاجر پا نمیذاره یعنی وقتی با خدا معامله کنی نتیجهش میشه زن و مرد هم نداره لزومی بله. که نداره حتما پیامبر یا امام باشی یک انسان ساده حالا بله. ایشون در جایگاه حضرت همسر حضرت عبارتی پیغمبر خدا و مادر پیغمبر نه به عنوان یک آدم ساده اگر در نظر بگیرید معامله ای که با خدا کرده باور و یقینی که بر اساس او باور و یقین عملی رو انجام داده خدا به بهترین شکل ممکن در عالم دنیا تازه اینکه در قیامت و در عالم آخرت چه اتفاقی خواهد افتاد رو می‌بینیم خب واسه اینکه به وضوح روشنی خدا به ما نشان میداد که زن و مرد مسلمان حالا باز به صورت خاص برای بانوان ما که مادری شما رو از اطاعت خدا باز ندارد ما در قرآن داریم آیات شریفه اشاره میکنند انما المال و البنون فتنه انما اولادکم اموالکم و اولادکم فتنه در خانم ها متاسفانه گاهی وقتا در وجود بانوان محبت شدید گاهی وقتا جلوی اطاعت رو و جلوی توکل رو و جلوی درسته. خیلی از مثلا ممکنه بگیره محبت شدید به فرزند به همسر به خاطر اینکه خیلی دوست مثلا به عنوان مثال مثلا الان در ایامی قرار دادیم که روزهای تابستان بلند است گاهی وقتا متاسفانه بسیاری از مادرها اشتباه رو میکنن مثلا میگه که بچه‌م جوان است 15 ساله شده دخترم جوان است مثلا به سن تکلیف 39 ساله شده ببین مادر به خودش اجازه میده که بالاتر از اون چیزی که دستور خداست یعنی حالا اگه وقتی که برای بچه ضعفی ایجاد میشه که خدا هم اجازه داده میتونه نگیرد بدن قضاش رو جواب بیاره بله. ولی میبینیم که هیچ مشکل نداره محبت مادری گاهی وقتا بالاتر از اطاعت خدا قرار میگیره نه بچه‌م ضعف داری نخور بچه‌م فلان کار سخت است نکن ببینید این نشانه این الگو بودن حضرت هاجر برای بانوان این است که باور داشته باشیم یک اولا اطاعت و به عبارتی پذیرش بیچون و چرای اوامر الهی و دوم باور داشته باشید که به عنوان یک مادر اگر وظیفه خودمون رو بر اساس همون خط مستقیم دستورات الهی انجام بدیم هر به عبارتی حرکتی رو که ما انجام بدیم خداوند به بهترین شکل ممکن و بسیار بسیار فراتر و بالاتر از اون چیزی که ما فکر هم میکنیم جواب او رو هم در این دنیا و هم قطعا در آخرت خواهد داد خدا انشالله بهمون توفیق بده خام زوری که ایمان خودمون رو و یقین خودمون رو و باور خودمون رو به جایگاهی برسونیم که به اون اطاعت محض و چونه چرا انشاءالله نائل میاییم و لطف خداوند به حرمت این ایام مبارک شامل حال همه ما بشه تشکر میکنیم زنده باشین خانم رضایی عزیز از صحبت‌های بسیار خوب مفید استفاده بردیم جان سپاس یک بار دیگه به شما عید تبریک میگم و انشالله که عید خوب خوش را داشته باشین در کنار خانواده محترمتان و شما عزیزانی که تا این لحظه همراهی کردین سپاسگزار هستیم از همراهی گرم همه شما عزیزان انشالله که عید خوب خوشی را برای شما عزیزان هم از خدای بزرگ خواهان هستم انشالله که در تا این ساعت و تا این لحظه از روز بهترین بوده باشه برای شما و تا آخرین دقایق امروز هم بهترین ها را برای یک یکتان خواهان هستم بله همون قسم که گفتیم عید قربان فقط عید سربریدن نیست بلکه دل بریدن هست بیایم دل ببریم از هر چی که ما را از خدای خوب خود ما دور می سازد سپاسگزار هستیم از همراهیتان و خدا نگهدار همه شما عزیزان اللهم صل على محمد و آل محمد اللهم صل على محمد و آل محمد وعجل فرجهم